درود بر شما رفیق گلم، حالت چطوره؟ امیدوارم هر جا هستی شاد و پیروز و سلامت باشی. امروز قصد دارم به اتفاق شما بریم سراغ بررسی سرقت دوستای احمقی که با حماقتشون شما رو مطمئناً از خنده منفجر خواهند کرد. قبل از شروع البته 2 نکته هست که باید حتما خدمتتون عرض کنم. اولیش اینه که نمیگم سابسکرایب کن چون میدونم نمی کنی، ولی دمه با معرفتایی که سابسکرایب هم کردن و میکنن گرم. و دوم که این ویدیو در 2 بخشه که این قسمت اولشه، پس حتما منتظر قسمت دومم باش که به زودی آپلود میشه. همین دیگه، غم و غصه فراموش، بریم دیگه با هم یکم بخندیم. بعد از یه ماشین دزدی و یه سرقت موفق $6000 توسط سلاح گرم، کجا بهتر از یوتیوب برای خودنمایی و به اشتراک گذاری حرکتی که زدیم، مگه نه؟ خب بله، کلا اون مخم گویا فقط برای قشنگیه. داستان اینطوریه که هانا ساباتای 19 ساله بعد از انجام سرقت بی درد سرش تصمیم میگیره اونو با سابای عزیزش در یوتیوب به روش کاغذ نویسی باب دیلن به اشتراک بگذاره. مطمئن باش باب دیلن بدبخت اگه میدونست میخوای از این روش برای شهر دزدید استفاده کنی حتما خودشو حلق‌آویز میکرد. خلاصه اینکه به خیال خودش فکر میکرده کارش حرف نداشته و قصد داشته با پول دزدی بره عشق و حالمو درست. چند ساعت بعد پلیس سر میرسه و قبل از اینکه $1 از پولای بی زبون خرج کنه دستگیرش میکنن. البته هانا ادعا میکنه هیجان انگیزترین روز زندگیشو سپری کرده، ولی خب قمارباز بعد باخت نگه به بعضی مناطقم که دیگه قمارباز نمیشه. جالب، قاضی هم لطف میکنه و برای هانا حکم 10 سال زندان میبره تا دیگه از این غلطا نکنه. درسته که صاحب هر دوچرخه‌ای میدونه همیشه خیلی از دوستا در کمینن که دوچرخه‌ش رو سرقت کنن، اما صاحب این دوچرخه هرگز فکر نمیکرد که دزدی بخواد دوچرخه‌ش رو از جلوی پاسگاه پلیس سرقت کنه. ای داد من، این دزد احمقم که گویا فقط نوک دماغش رو میدیده و دوچرخه‌ای که گوشه دیوار پارک شده میره که اونو بدزده که پلیس او رو در کمتر از 23 ثانیه دستگیرش میکنن. یعنی بدبخت و اسکل، تو جی تی ای هم حتی نمیتونستی به این مفتی دستگیر بشی. خاک بر سر شفتت کنن. در اینجا میخوام شما رو با مغز متفکر سرقت از موزه ها آشنا کنم، جایی که این اخویمون ابتدا میگرده و تابلوی مورد علاقه‌ش رو پیدا میکنه و میگه خب بهتره زیر ژاکتم قایمش کنم، اینجا که اصلا دوربین نداره. هم احتمالاً رفتم برای عبادت و کسی نمیفهمه. بعدم که میبینه تابلو بزرگه و زیر ژاکتش جا نمیشه، بازم دلش نمیاد بذارتش سر جاش، بلکه خیلی شیک و مجلسی اونو میزنه زیر بغلش و برو که رفتیم، تا اینکه نگهبانای امنیتی موزه میگیرنش و تحویل پلیسش میدن. چیه خب؟ بچه چشش تابلو رو گرفته بوده دیگه، مشکلش کجاست؟ خب در اینجا ما یه احمق نداریم، بلکه احمقین داریم که به صورت تیمی قصد سرقت یه LCD بزرگ دارن. لطفاً به نحوه سرقت و کار گروهیشون دقت کنید، واقعاً شگفت انگیزن اینا. این هماهنگی و کار تیمی آدم رو در جا میخکوب میکنه. آخرم بعد از زرت و زرت زمین خوردن بالاخره میزنن و تلویزیونم میشکنن و دست خالی فرار میکنن. واقعا روی ننه هرچی دزد نوب شما سفید کردید والا. احتمالاً تیوی رم برای این میخواستن که بشینن دور همی پلی استیشن بزنن. ببینم بچه ها، شما کارتون آستریکس و اوبلیکس رو یادتونه؟ این بابام که خدای کپه اوبلیکسه گویا اون شب گرسنه شده بوده و وقتی میفهمه کسی در سوپرمارکت نیست میگه بزنیم به دل سوپریو تا میتونیم خوراکی بدزدیم. کی به کیه؟ پس ابتدا خیلی حرفه‌ای استتار میکنه و بعد با یه حرکت سوسکی سنگی رو به شیشه مغازه میکوبه و دست آخر که صدای آژیر دزدگیر مغازه رو میشنوه
حسابی زرد میکنه و میخواد بزنه به چاک که با مخ میخوره زمین. آخه این چه حرکتی بود زدی زنبه؟ اسلحه مهیا، پلن سرقت چک شده، روبنده و دستکش هم که همراهمونه. بله اشتباه نکردید، ما حرفه‌ای هستیم، برای همینم جلو دوربین مدار بسته که مثل شافتال بالا سرمونه و ما نمیبینیمش میایم و ماسکا رو میزنیم و مشغول گفتگو میشیم که چطوری شروع کنیم. البته هم که بعداً هم با این تصاویر واضح از چهره‌هامون قرار نیست گیر بیفتیم و به جرم سرقت مسلحانه به فاز عظما نریم. خیلی جالبه که این حرفه‌ای‌ها انقدر کشش میدن که با کنترل دوربین مداربسته پلیس قبل از اونها به محل سرقت میرسه و از روی شناسایی تصاویرشون هر دو رو همون شب دستگیر میکنه. واقعا تعطیلات خوش بگذره رفقا. تلفن‌های هوشمند گرونن و خریدشون کلی مایه میخواد، اما خب چه کنیم که اینستا رو نمیشه چک نکرد. این دایمون هم سعی میکنه با یه حرکت به قول شیرازی‌ها شوتی گوشی‌ها رو بلند کنه که البته هر عبداللهی میدونه که همیشه تلفن‌های در دسترس مشتری برای تست با سیم به بدنه ویترین متصلن که از سرقتشون جلوگیری بشه. خیلی دوست دارم بدونم اون لحظه به فروشنده مغازه داشته چی میگفته. حتما بنده خدا داره میگه ببخشید موبایلاتون چسبی بود داشتم میرفتم چسبید به دستم. یعنی بری بشینی با گوشی 11 مار بازی کنی سنگین تری اسکل. بعد از اینکه بارها و بارها از این مغازه به روش مشابه دزدی میشه، صاحب مغازه حسابی کفری میشه و دست به ساخته یه تله موش، نه ببخشید تله دزد میزنه که اون هم اینطوری کار میکنه که به محض ورود دزد به محوطه لابی در فولادی انبار پشت او بسته میشه و پس از اون دیگه نمیشه از هیچ طریقی از اونجا فرار کرد به جز با ریموت کنترلی که دست صاحب مغازه است. جالبه بدونید که صاحب مغازه هم فکر اینجاشو کرده بود و یه شیر آب در اون محل تعبیه کرده بود که دزد نگون وقت تا صبح از تشنگی و استرس نمیره. همونطور که میبینید آقا دزده حتی از چکشش هم استفاده میکنه، اما راه به جایی نمیبره تا بالاخره دستگیر میشه. واقعا آفرین به خلاقیت صاحب مغازه. در یه روز کاملا آفتابی خوشتیپ با دوست دختر خوشگلش میرن با یه کارت اعتباری دزدی شده $4 نوشیدنی میخرن و از فروشنده مغازه میخواد که بقیه اعتبار کارت رو بهشون نقدی بده. فروشنده هم که از رفتار مشکوک این باباها بو برده بوده که یک کاسه ای زیر نیم کاسه است، با دست به سر کردنشون پلیسا رو خبر میکنه. جوونک دزدم با دیدن پلیس دوست دخترش رو سپر میکنه تا فرار کنه، اما نمیتونه و دستگیر میشه. دوست دخترش هم بعد از فرار به سمت انبار مغازه سعی میکنه از طریق کانال تهویه مغازه فرار کنه و البته در مسیر کانال به خاطر وزن خرسی زیرش به ناگهان خالی میشه و درست جلوی پلیسا که همچنان نمیدونستن از کجا فرار کرده با ماهتت فرود میاد و دستگیر میشه. میگن رژیم بگیرید برای این وقت هستا. بعضی از آدما پول میدوزن، بعضی ها ماشین، بعضی دیگه الماس و بعضی دیگه هم سارق سوسیس میشن. آره درست شنیدی، سوسیس عزیزم. در سال 2014 شاهدوست کاردونه پس از 20 دقیقه تلاش بالاخره درب مغازه رو میشکنه و مست و پاتیل میاد تو و میره سر وقت سوسیسای مغازه تا دلی از غذا در بیاره. همه اونایی که کره خوری الکل کشیدن میدونن بعد از خوردن الکل مثل اسب آدم گشنش میشه و مثل خر ببخشید خوابش میگیره. که رفیق کاردونه هم از این قضیه مستثنا نبود و پس از نوش جان کردن سوسیسای خوکش رفت دو دفتر مغازه یه چرتی بزنه که صبح روز بعد با برگشتن فروشنده های مغازه با دیدن اون تو دفتر مغازه پشمای همشون میریزه و سریع پلیسا رو در جریان امور قرار میدن و البته کاردونه هم با یه حکم خوشگل راهی زندان میشه تا یادش نره مسجد جای آره نیست. خیلی مهمه که خوشتیپ به نظر برسیم، مگه نه؟ میشه که همش با یه لباس بریم این ور اون ور؟
نمیشه دیگه. پس این دزد احمق باردارم به نام دانیلا تصمیم میگیره به جای اینکه تا آخر ماه و واریز حقوقش برای خرید لباس گرون قیمت مد نظرش ثبت کنه، بره اون از فروشگاه سر محلشون بدزده، که البته موفقم میشه. و حالا نوبت چیه؟ معلومه نوبت اینه عکس بگیریم. خب حالا کجا پستش کنیم و از لباس جدیدمون رونمایی کنیم؟ مشخصه دیگه، فیسبوک، و البته به عنوان عکس پروفایل که دیگه بکنیمش تو چش بقیه. این دزد باردار از اونجا که اتفاقا دایره دوستای مجازیش بسیار زیاد هم بودن و از قضا از کارکنان همون مغازه که ازش دستبرد زده بوده هم دوستی در فیسبوکش داشته، باعث میشه اون دوست مشکوک بشه و بعد از کمی دقت بلافاصله لباس مسروقه رو شناسایی کنه و از اونجا که این لباس بارداری خیلی یونیک و منحصر به فردم بوده و تنها یکی ازش تولید شده بوده، دیگه ثابت کردن دانیلا به عنوان دزد اون کار بسیار راحتی بوده و پلیس هم طبق شواهد اون رو دستگیر میکنه و سارق حامله ما حسابی ضایع میشه. آره این خوبه وقتی میری دزدی حواست با آلارم ها و زنگ های خطرم باشه تا نشون بدی حرفه‌ای هستی و احمقم نیستی. اما صبر کنید اسکلا، اون مال وقتی که شما بانکی، صرافی، جایی رو میخواید بزنید، نه یه بار درب و داغون تو ناکجا آبادو. این سارقین خزنده در آخر با خزیدن ماریشون به سمت صندوق مغازه صاحب کمتر از $5 پول خورد میشن، چون صاحب مغازه قبل از اینکه بره منزل دخلشو جمع کرده بوده. اما اب نداره، اسمتون رفت داخل لیست خنگ های محتاط، اونم خیلی محتاط. این بابا که مشخصه اصلا قیافش به خریدار طلا و جواهر نمیخوره، میره طلا فروشی، البته نه برای خرید بلکه برای کفزنی، که گویا خیلی هم رو اسپیدش حساب کرده بوده. اما اسکل، فکر کردی طلا فروشی ها فکر اینجاشو نکردن؟ یعنی اگر یه بار میرفتی یه طلا فروشی سلام میکردی میفهمیدی در پشتت قفل میشه. اوسی بدبخت بازنده، برو حالا آب خنک بخور تا حالت جا بیاد. این دزد باهوش هم یه شب به سرش میزنه که بیاد آبربانک داخل پمپ بنزین رو بدزده، که خیلی بی سر و صدا و حرفه‌ای با سنگ میزنه به شیشه و بعدم با چکو شیشه رو میشکنه و میاد تو، زنجیر رو میندازه دور آبربانک و حل دیگه، مأموریت انجام شد. غافل از اینکه اصلا زنجیر به ماشین وصل نبوده و وقتی متوجه سوتی که داده میشه برمیگرده تا این بار کار یکسره کنه و اون لحظه که پی میبره زنجیر انقدر کوتاه و خود خنگش ماشین رو خیلی دور از پمپ بنزین پارک کرده، بیش از این ریسک نمیکنه و فقط دمشو میذاره رو کولش و فرار. یعنی این همه استرس بکشی آخرم صاحب یه سنت هم نشی، واقعا زور داره، خیلی زور داره. بعد از دیدن فیلم‌های متعدد هالیوودی برای الگو برداری از یه سرقت جمع و جور و بی درد سر، این دوستمون تصمیم میگیره در سال 2016 به روش مرد عنکبوتی شبانگاه وارد مغازه کامپیوتر فروشی بشه و تعدادی لپتاپ و سرقت کنه. پس به صورت کاملا حرفه‌ای همونطور که میبینید وارد مغازه میشه، ولی بین زمین و هوا گیر میکنه و در همون موقع هم از شانس خوبش دزدگیر مغازه هم شروع به سر و صدا میکنه تا بالاخره تصمیم میگیره یه جامپ عنکبوتی بزنه، اما این بار کفشش به تناب گیر میکنه و مثل گونی سیب زمینی میخوره کف مغازه زمین و بعد از مشقت فراوون و جدا کردن کفشش هم از تناب، حالا موقع چیه؟ بله دیگه، سرقت. اما جناب مرد عنکبوتی دقیقاً همون رکبی رو خورد که اون همکارش تو مغازه موبایل فروشی خورده بود، چون لپتاپ هم دقیقاً مثل موبایل ها با سیم به میز متصل بودن و ایشون هم که هیچ سیمچینی همراهش نبود، تنها یه را براش باقی میمونه، اونم اینه که زودتر با آسن مبارکشو تکون بده و بزنه به چاک. البته فکر نکنم با این وضعیت که داره فرار میکنه دیگه هرگز هوس دزدی مجدد به این شکل به سرش بزنه.
خب دوستان، رسیدیم به بخش پایانی این کلیپ، اما نه ویدیو رو نبند، هنوز قشنگترین قسمتش باقی مونده. فقط قبل از اینکه بریم سراغ این بخش، یادت نره که اگر از این مجموعه خوشت اومد کانال رو سابسکرایب کنید، چون قسمت دوم این کلیپ هم به زودی منتشر میشه. خب دیگه ارزی نیست و با نمایش قسمت آخر این ویدیو که حسابی هم خنده داره از شما خداحافظی میکنم. خدا نگهدار. بعد از یه تهدید به خفتگیری با سنگ، پلیسای در حال گشتنی متوجه این باجگیری میشن و نه با سنگ بلکه با سگ میافتن دنبال این دزد مادر مرده که اونم کم نمیاره و با یه حرکت ژیمناستیکی از روی حصار داخل یه خونه میپره داخل. اما از اونجا که با اخطار شلیک پلیس مواجه میشه، تصمیم میگیره کار درستو بکنه و در همونجا که هست بخوابه روی زمین. مأمور پلیس ازش میخواد که سریع بیاد اینور نرده تا بی دردسر دستگیرش کنه، اما داداشمون گویا این بار در معادلاتش برای پریدن اشتباه میکنه و شلوارش به میله گیر میکنه و وقتی تلاش میکنه خودش رو رها کنه، میله به مکانی درون شلوارش فرو میره و اون بالا به صلیب کشیده میشه. پلیسا در ابتدا فکر میکنن نکنه حقه‌ای در کاره، اما وقتی میفهمن واقعا اون بالا گیر افتاده، قشنگ از بالا جرش میدن میارنش پایین. البته شلوارشو منظورمه. لحظاتی بعد دزد شلوار پاره که روی زمین خوابیده دستگیر میشه و اینطوری که معلومه به زودی به یه خیاط و یه جعبه کمکای اولیه نیازمند میشه. جالب روی سویشرت بابام نوشته ناجی زندگی که شعار صلیب سرخه. اما اخوی شما بپا دفعه دیگه اینطوری خودت از ماتت گرفتار نشی، نمیخواد حامی نجات جون کسی دیگه ای بشی، وگرنه باز مثل صلیب روی لباست دوباره به صلیب کشیده میشی. البته اونم از پایین. ای بابا.